بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فنتابع درسنا من الأصول الثلاثة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. اینک ما درس‌های خود را دوام می‌دهیم از رساله سه اصل از آن شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. درس ما سر می شود آنجا که صاحب متن می فرماید الاصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، یعنی اصل سیوم این شناختن پیغمبرتان محمد صلی الله علیه و علی آله و سلم است. خب ما همراه یعنی شکر الله چیکار کردیم؟ اصل یکم و اصل دویم را تمام کردیم. اکنون اصل سیوم سر می شود. خب می فرماید وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وهاشم من قريش وقريش من العرب والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم بن الخليل. نعم، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. خب اصل سیوم شناختن پیغمبرتون محمد صلی الله علیه و علی آله و سلم است. او یعنی که این همون پیغمبرتون گفته شده است. محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم است و هاشم از قریش است و قریش از عرب و عرب از فرزندان اسماعیل ابن ابراهیم خلیل است و بر آن یعنی بر ابراهیم خلیل و بر پیغمبر ما بهترین درود و سلام باد گفته چکار منت دعا میکنم. اساسا در اینجا اختصارا ذکر کرده است که هو محمد بن عبدالله بن عبدالمطلب بن هاشم. این اقل نسب پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که باید دونسته شود. و محمد بن عبدالله ابن عبدالمطلب بن هاشم، پدرش عبدالله و بایش عبدالمطلب و با کلانش هاشم. اگه نه اون چیزی که مثال در ابن قیم در زاد المعاد گفته است هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر ابن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. فهمید؟ یعنی تو همین جرا اون کسانی که نسب شناس هستند، نسب شناسا تو همین جرا گفتن که متفق است و خلاصه یگون خلاف نیست. تو همین عدنان تو با کلانشون تو عدنانه که مثال گریم فقط از عدنان بالا اختلاف است گفتیم. خب ولی خلاف نیست که عدنان از فرزندان اسماعیل است و اسماعیل او را ذبیح میگویم. ذبیح یعنی اسماعیل میگویم، یعنی همون فرزندی که او را ابراهیم پیغمبر ذبح کردنشو. برای چی ما میگیم به روایت صحیح؟ زیرا که بعضی علما گفتگی هستند که مراد از ذبیح این اسحاق است، ولی قول صحیح آن است که اسماعیل است. این در نزد علمای صحابه و تابعین ها و تبع تابعین. خلاصه این نسبه باید که در همون سه اصل اختصارا قید کرده مونه که هو محمد بن عبدالله بن عبدالمطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة
ابن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. فهمتنا؟ ومهم وله من العمر 63 سنة منها 40 قبل النبوة و23 نبيا ورسولا. نبئ بقرأ وأرسل بالمدثر وبلده مكة بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. صلى الله عليه وعلى آله وسلم 63 سال عمر دید. از آن یعنی از همین 63 سال 40 سال پیش از پیغمبری بود و 23 سال هم پیغمبر و هم رسول بود. فهمیدین؟ پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند که چند سال عمر دید؟ میگه که 63 سال. از همین 63 سال 40 سالش پیش از پیغمبری و 23 سال دیگر هم پیغمبر شد و هم رسول. با نازل شدن اقرا پیغمبر گردید و با المدثر یا ایها المدثر رسول شد. فهمیدین؟ شهر او صلی الله علیه و آله و سلم یا کشور او مکه است و به سوی مدینه هجرت نمود و هاجر الى المدینه. بعثه الله بالنذارة عن الشرك و یدعو الى التوحید. الله سبحانه و تعالی او را همچون بیم کناننده از شرک و دعوت کننده به سوی توحید فرستانید. الله سبحانه و تعالی او را همچون بیم کناننده از شرک و دعوت کننده به سوی توحید فرستانید. بنابراین اولین واجبی که بالای ما هست باید که ما نیز در دعوت خود، خواه این دعوت یعنی که از خانواده خود، از خویش و تبار و خویشاوندان نزدیک و دور تعلق داشته باشد، خواه بیگانه ها باید که دعوت ما نیز همین خیل باشد، مردم به ایمان و به توحید دعوت کردن و از شرک و بدعت و خرافات باید که بازداشته شود. و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه وسلم تسلیما مزیدا و جزاکم الله خیرا و بارک الله فیکم.